واتقوا الله إن الله شديد العقاب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا إمام المتقين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. درود و سلام و عرض احترام خدمت شما بینندگان محترم، بینندگان شبکه جهانی وصال حق. و اگر به یاد داشته باشید در قسمت گذشته این برنامه شروع کرده بودیم به بیان احکام ستره در نماز که یکی از احکام از ابواب نماز بود، و در روشنایی احادیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم خدمت شما عرض کردم که یکی از امور مسنونه مستحبه در نماز این است که انسان وقتی که اراده نماز را میکند باید جلوی خود ستره چیزی را من حیث ستره قرار بدهد و به طرف از او نماز بخواند. و همچنین گفتیم که این امر مستحبی و مسنون است، اما گذشتن از پیش روی نمازگزار محرم و ناجایز است و انسان مرتکب گناه میشه و اندازه ای که میتوند که بعد از او بگذره. اموز که اکثر علما قولشان امیست که از بین از جایی که انسان نماز میخونه پای خود را قرار داده تا به جایی که سجده میکنه، این موضوع گذشتن از این مکان درست و نادرست و ناجایز است و انسان مرتکب گناه میشه، اما بعد از جای سجدهش اگر تیر میشه اشکالی ندارد. و درس امروز ما هم با ارتباطش با درس گذشته است و در این درس اولا موضوع از این که انسان وقتی که نماز میخواند و جلوی خود ستره قرار داده و شخص دیگری میخواهد که از پیش روی از او تیر شود، این انسان نمازگزار حق دارد که او را گذشتن از اینجا نباند و اون را توسط گفتن سبحان الله یا توسط بلند کردن آواز خود با خواندن قرآن کریم یا توسط اشاره دست خود یا توسط منع کردن از او با دست خود باید او را منع کنه و گذشتن از پیش روی خود نگذاره که از پیش روی از او تیر شوه بگذره، و این حق را نمازگزار داره. و این مطلب در حدیثی از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم وارد شده و این حدیث هم حدیث متفق علیه است. حدیثی است که امام بخاری و امام مسلم روایت میکند از صحابی جلیل قدر ابو سعید خدری رضی الله عنه که پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودند اذا صلى احدكم الى شيء يستره من الناس، وقتی که یکی از شما نماز میخواند و به طرف چیزی که او را از مردم مستور قرار داده است، یعنی به طرف چیزی که او را من حیث ستره مقابل خود جلوی خود و شخص قرار داده و به طرف از او نماز میخواند، فاراد ان یجتاز بین یدیه فلیدفعه، شخص میخواد که از پیش روی از او بگذرد، یعنی از بین از او و بین ستره از او از پیش روی از او تیر شود رد شود، فلیدفعه، باید او شخص را نماند که تیر شود، او را باید دفع کند، نگذارد که از پیش رویش تیر شود. فین ابا فلیقاتله، اگر باز هم انکار کرد نخواست که باز باند و خواست که از پیش رویش تیر شود، فلیقاتله، باید با او بجنگد. فانما هو شیطان، به خاطر که این شخص شیطان است، با وجود که این شخص او را منع کرده، متوجه کرده که این شخص نماز میخواند پیش رویش تیر نشود، باز هم اون شخص منع نمیشود و روی تکبر و غرور میخواد که از پیش روی از او تیر شود، حق دارد که این شخص با او شخص بجنگد، درگیر شود، خاطر که او شخص شیطان است. در روایت دیگری در مسلم میگه فإن معه القرین، به خاطر که با او شخص قرینی موجود است، قرینی از شیطان، یعنی همراهی از شیطان با او شخص موجود است. پس این حدیث دوستان عزیز دلالت میکند به مشروعیت باز نگذاشتن
شخصی که از پیش روی نماز گذار تیر می شود، شخص نمازگزار حق دارد که او را منع کند و نگذارد که از پیش روی از او تیر شود. و این امر که پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودند که باید او را نگذارد، برای کسی است که ستره میگیرد، چون در اول حدیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که الی شیء یستره من الناس. این جمله از حدیث دلالت به این میکند که این حق دفع را، حق نگذاشتن را شخصی دارد که مقابل خود، جلوی خود ستره قرار داده باشد. اما اگر شخصی که در جلوی خود ستره قرار نداده باشد، در یک فضای نماز بخواند و او شخص حق دفع کردن را، حق نگذاشتن را ندارد. و این مطلب را امام نووی در شرح مسلم بیان کرده، میگوید که واتفقوا علی ان هذا كله لمن لم يفرط في صلاته. این حق نگذاشتن برای کسی است که افراد در نماز خود نکند، بلکه چی کند؟ بلکه احتاط و صلی الی ستره، بلکه این شخص باید در نماز خود احتیاط کند و به طرف ستره نماز بخواند. او فی مکان یأمن المرور بین یدیه، یا در جای نماز بخواند که او جا مظنه از این نباشد که پیش روی از او مردم زیاد تیر شود. در این تو جای اگر نماز خواند در جایی که زیاد مردم تیر بیر نمیشد یا پیش رویش ستره قرار داشت، در این وقت اگر شخصی بخواهد که از پیش رویش تیر شود، در این وقت حق از این داره که او شخص را منع کنه و از گذشتن نگذارد که او شخص از پیش روی از او تیر شود و رد شود و بگذرد. و رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بعدا فرمود که فإن ابا فلیقاتله، اگر به یک بار منع کردن باز نماند باید با او بجنگد. در اینجا اکثر علما از جمله امام قرطبی میگویند که مراد از اول اشاره کردن است که باید او را با یعنی اسلوب بهتری منع کند. به چه شکل؟ به این شکل که مثلا باید سبحان الله بگوید تا که او شخص متوجه شده پیش از او تیر شود، یا آواز خود را با قرائت قرآن کریم بلند کند هنگامی که مثلا در حالت قیام باشد، قرآن میخوانده باشد، آواز خود را کمی بلند کند و او شخص را متوجه کند که شخص نماز میخواند تا که پیش از او تیر نشود. و با این هم نشد باید به اشاره دست خود اشاره کند و او را گذشتن نماند. و با این هم نشد میشه که با دست خود او را دفع کند و بزند تا که از پیش رویش تیر نشود. اما میگن که مراد از در اینجا مقاتله این نیست که با سلاح وردارد و با او بجنگد یا با بوکس و با مشت با او بجنگد، و این چیز مخالف با منشور نماز است، مخالف با اسلوب نماز است و در نماز خشوع و خضوع مطلوب است و اینکه انسان متوجه نماز خود بوده باشد. اما جنگیدن در داخل نماز منافی با این چیز است. لذا مراد از فلیقاتله علما میگن که در اینجا جنگیدن نیست، بلکه یعنی با اسلوب شدیدتری از اسلوب اولی میتوند که او را منع کنه از گذشتن از پیش رویش. همچنانه که روایت شده، امام بخاری روایت میکند از ابو صالح سمان که من راوی این حدیث که ابو سعید خدری است، در روز جمعه نماز میخواندند و جلوی خود ستره قرار داده بودند و یک شخصی خواست که از پیش روی ابو سعید خدری بگذرد. ابو سعید خدری او را منع کرد و باز همین شخص کوشش کرد که باز از پیش روی ابو سعید خدری تیر شود و بار دوم از بار اول کرده کمی با شدت او را منع کرد، به توسط دست خود کمی با شدت او را منع کرد. اما مقاتله و جنگیدن با او شخص در اینجا که آمده مراد از او کمی شدت است، یعنی کمی با شدت میتونه که او را منع کنه، نه اینکه با سلاح با او بجنگد یا اینکه با مشت و لغت و لتکوب با او بجنگد. این چیز وارد نیست. و امری که در این حدیث آمده که باید منع شود، آیا این امر برای وجوب است یا برای استحباب؟ اکثر علما، جمهور علما رایشان این است که امر استحبابی و امر مستحب و مسنون است که انسان او را منع کند. شخصی که از پیش روش تیر میشه منع کند. اگر منع نکرد واجب نیست، به نمنع کردن این شخص گناهگار نمیشود. همچنان که امام نووی در شرح مسلم میفرماید که لا اعلم احد من الفقهاء قال بوجوب الدفع. ما نمیدانم که هیچ یکی از علما قول به وجوب دفع با واجب بودن منع کردن داشته باشند. یعنی هیچ یکی از فقها قولشان این نیست که منع کردن از کسی را که از پیش روی نمازگزار تیر میشه منع کردن واجب است. منع کردن واجب نیست،
بلکه از جمله امور مسنونه و مستحب است که شخص نمازگزار کسی که از پیش روی از او میخواهد که تیر شود او را منع کند و اگر نکرد هم این شخص گناهکار نمیشد و اشکالی ندارد. و رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در آخری حدیث فرمودند که فانما هو شیطان، به این معنا که کاری که این شخص میکند کاری شیطانی است، چون شیطان است که انسان را میخواهد که در داخل نماز تشویش برای انسان حاصل بیاورد و این شیطان است که همیشه حائل واقع می شود در مابین انسان و در مابین ربی از او و او را افعالی را برای از او مزین میکند که توجه از او را از پروردگارش دور میکند و این شخص هم با گذشتن از پیش روی از شخص نمازگزار توجه از او را از رب العالمین دور میکند و یک نوع تشویش را به این شخص خلق میکند، لذا کاری که کرده کاری شیطانی است. و یا روایت امام مسلم که میگه فإن معه قرین دلالت به این میکنه که با این شیطانی است و این کاری را که کرده شیطانی از او را به این کار حمل کرده و او را به این کار امر کرده و یعنی سخن شیطانی خود را گرفته این کار را این شخص کرده. و این با این قول رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بعضی علما جمله ابن بطال دلیل گفتن که انسان را هم وقتی که انسان دیگر یک شخصی را در فتنه میندازد برای او شخص اطلاق شیطان درست است که گفته شود که تو شیطان هستی. و همچنانه که در آیه کریمه الله متعال میفرماید که وكذلك جعلنا لكل نبی عدوا شیاطین الانس والجن یوحی بعضهم الى بعض زخرف القول غرورا، که در اینجا هم شیطان را الله متعال هم به انسان اطلاق کرده و هم بر جن. پس اطلاق شیطان فقط بر جن نیست، بر انسان‌هایی که دیگرها را در فتنه می‌اندازند، بر انسان‌هایی که بر دیگرها را هم در امور دینیشان به تشویش میکنند، بر اونها هم اطلاق شیطان میشود. و همچنین گفتم که مراد در اینجا حکم برای کسی است که ستره گرفته باشد، اما شخصی که ستره برای خود قرار نداده باشد و حق ازیر نداره که دیگرها را از گذشتن از پیش روی خود منع کنه. اما شخصی که وقتی که پیش روی خود جلوی خود ستره قرار میدهد باید او حق را داره که دیگرها را منع کند که از پیش روی از او تیر نشوند. اما حکمت در این چی است؟ حکمت چی است که باید نگذارد که کسی از پیش روی از او در وقت نماز خواندن تیر شود؟ حکمت اون است که شخصی که از پیش روی از او تیر میشه او شخص مرتکب گناه میشه و این شخص با منع کردن از او شخص را از گناه منع میکنه. از او خاطر امر شده که باید این شخص دیگرها را نگذارد که از پیش روی از او تیر شوند تا که اونها مرتکب گناه نشوند. و همچنین حکمت دومش این است که با تیر شدن از پیش رویش در نماز شخص خلل واقع میشه و یا اینکه ذهن مشوش میشه و یا اینکه در نماز از نقص میآید و به خاطر که در نمازش نقص نیاید خلل واقع نشود، در تشویشی در ذهن از او واقع نشود، در خشوع و خضوع از او کمی نیاید. از او خاطر امر شده که کسی که از پیش روی نمازگزار تیر میشه باید او را شخصی نمازگزار منع کنه، نگذارد که از پیش رویش تیر شود. و این مطلب هم در حدیث دیگری از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم روایت شده که حدیث را امام احمد و ابن ماجه از صحابی جلیل القدر عبدالله ابن عمر رضی الله عنه روایت میکنند که ایشان فرمودند که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند اذا كان احدكم يصلي فلا يدع احدا يمر بين يديه فإن ابى فليقاتله فإن معه القرين. وقتی که یکی از شما نماز میخواند نگذارد که کسی از پیش روی از او رد شود، از پیش روی از او بگذرد. اگر انکار کرد این شخص با یک بار منع نشد، انکار کرد باز خواست که از پیش روی از این شخص تیر شود فلیقاتله باید با او بجنگد. گفتیم که در این مراد جنگیدن یعنی منع کردن شدیدتر است از حالت اولگی کرده، باید به اسلوب سختتر این را منع کند. به خاطر چی؟ فإن معه قرین، به خاطر که با این شخص شیطانی موجود است که او شیطان این شخص را برمی‌انگیزد به ارتکاب این نوع کارها. و این حکم همچنانه که قبلا هم گفتیم برای کسی است که امام بوده باشه و یا اینکه منفرد بوده باشه، خودش به تنهایی نماز بخونه یا اینکه امام بوده باشه. اما مأموم
کسایی که مقتدی هستند این حق را ندارن که کسی را از پیش روی از اونا کسی را منع کنن، به خاطر اینکه وقتی که مأمومین امامشون ستره بوده باشه، ستره از اونها برای امام هم ستره است و کسی که از پیش روی مأمومین تیر میشه اشکالی نداره و مأمومین حق ندارن که او را منع کنن. همچنان که این مطلب در حدیث متفق علیه از ابن عباس رضی الله عنه روایت شده که حضرت ابن عباس فرمودند که ما بر بالای سواری خود خری که داشتم بر بالای سوار بودم و در مینا در حالی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم با صحابه کرام نماز را جماعت می‌خواندند و ما از پیش روی بعضی از صفها با خر خود تیر شدم و باز خر خود را اعلا کردم و در یکی از صفها داخل شدم و نماز خواندم. در آخر حدیث میگه فلم ینکر ذلک علی احد، هیچ کس نه رسول اکرم صلی الله علیه و سلم نه دیگر صحابه این کار من را انکار نکردند. یعنی حضرت عبدالله ابن عباس از پیش روی بعضی صفها تیر شدند در حالی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم نماز می‌خواندند و بعد از او در صف ایستاد شدند. به این معنا که وقتی که امام خودش ستره داشته باشه اشکال نداره که از بین صفها شخصی تیر شوه و خود را در یک جایی در وسط یک صف قرار بدهد و در اونجا نماز بخواند و این تیر شدن بین صفها از بین صفهای مأمومین اشکالی ندارد و مأمومین هم این حق را ندارند که این شخص را منع کنند. و همچنین امام بخاری باب قرار داده که باب سترة الامام سترة لمن خلفه، کسی که امام ستره داشته باشد ستره امام برای مقتدی ها هم ستره است، پس مقتدی ها حق ندارند که کسی که از پیش روی از اون تیر میشه اون را منع کنند و این حق برای امام است و برای منفرده که برای خود ستره بگیرد. و ادامه این مطلب را بعد از دیدن یک میانه برنامه کوتاه خدمت شما عرض میکنم و ما باشید ان شاء الله. هدي الحبيب يقودني وبنوره تصفو الحياة، قد سار في درب النبي صحب وأشراف تقام، قوموا إلى درب رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند هنگامی که انسان از دنیا می رود عملش قطع می گردد مگر سه چیز: صدقه جاریه یا علمی که سود آن به مردم برسد و یا فرزند صالحی که دعاگوی وی باشد. الحبیب یقودنی و بنوره تصفو الحیاة، قد سار فی درب النبی صحب و اشراف تقام، قوموا إلى الدرب المضيء نسمو ونرقى في علا. بسم الله الرحمن الرحیم. دوستان عزیز، در قسمت اول این برنامه خدمتتان عرض کردم که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در مورد کسی که به طرف ستره نماز میخواند بین خود و بین در جای سجده خود ستره قرار میدهد و برای از او حق را داده که کسی که از پیش روی از او تیر میشه باید او را منع کند. اگر به یک بار منع کردن منع نشد باید او را بار دوم به طریقه به اسلوب شدید و سختتر باید منع کند. و رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که این کاری که این شخص میکند، این کار یعنی تیر شدن از پیش روی نماز، این کار شیطانی است و این را به این کار شیطانی از او، شیطانی که به او است، حمل میکند. لذا شخص نمازگزار حق دارد که او را به اسلوب شدید و سخت او را منع کند و نگذارد که از پیش روی نمازش تیر شود. و موضوع اخیری که در باب ستره مطرح میشه موضوعی است که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در حدیث فرمودند که گذشتن سه چیز از پیش روی نمازگزار نماز از او را فاسد میکنه. یکی گذشتن زن از پیش روی شخص مرد نمازگزار نماز تیر شوه، دیگر خر الاغ و دیگر سگ سیاه. این سه چیز را در حدیثی که و حدیث هم امام مسلم و امام ترمذی و امام نسائی را روایت میکنند، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که این سه چیز
نمازگزار را قطع میکند. و مراد از قطع کردن نماز علما گفتن که کم کردن ثوابی از او یا خلل واقع کردن در او نماز است که این سه چیز وقتی که از پیش روی نمازگزار تیر می شود، در نمازی از او خلل وارد میکند و ثواب نمازی از او را کم میکند. این حدیث را ابو ذر غفاری رضی الله عنه روایت میکند که پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودند یقطع صلاة الرجل المسلم اذا لم يكن بين يديه مثل مؤخرة الرحل المرأة والحمار والكلب الاسود. مرد مسلمان، شخص مسلمان وقتی که نماز میخواند و در پیش روی نمازش ستره هم نیست، پیغمبر خدا رسول اکرم صلی الله علیه و فرمودند که نماز از او را قطع میکند سه چیز: المرأة والحمار والكلب الاسود. یکی گذشتن زن از پیش روی از او، دیگر رد شدن خر الاغ و دیگر رد شدن سگ سیاه. ابو ذر غفاری که نامشان جندب بن جناده الغفاری بود، از قبیله غفار بودند و از کسایی که در ابتدا اسلام آوردن به رسول اکرم صلی الله علیه و سلم، که در بعضی از احادیث هست که خودشان فرمودند که ما 4 نفری بودم که اسلام آوردم و در بعضی روایت ها فرمودند که من 5 نفر بودم که به رسول اکرم صلی الله علیه و سلم اسلام آوردم. و از کسایی بودند که در مکه مکرمه در حالی که مردم به حالت خفیه عبادت خود را انجام میدادند، دعوت خود را میکردند، این شخص بعضی که اسلام میاره به جهرا اسلام خود را اعلام میکنه و جهرا مردم را به طرح اسلام دعوت میکنه تا اینکه مورد ضرب و شتم مشرکین مکه قرار میگیرد و بعد زمان آوردن میرود نزد قوم خود و قوم خود را هم دعوت به اسلام میکند و هنگامی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به مدینه منوره هجرت میکنند، ایشان هم به مدینه منوره مهاجر میشوند و آنها را به نام سرتاج مساکین و فقرا یاد میشدند که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به ایشان فرمودند که در حدیثی که امام ابو داود و امام ترمذی و امام احمد از عبدالله بن عمرو بن العاص روایت میکند که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در مورد ایشان فرمودند ما اضلت الخضراء ولا اقلت الغبراء اصدق من ابي ذر. زیر چتر این آسمان و در روی این زمین شخصی راستگوتر از ابو ذر وجود ندارد. یعنی ابو ذر راستگوترین این امت است، امتی که در زیر چتر آسمان در بالای زمین زندگی میکنه، راستگوترینشان ابو ذر غفاری رضی الله عنه است. و در مورد ایشان رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند رحم الله ابا ذر فانه یمشی وحیدا و یموت وحیدا و یحشر وحیدا. الله به ابو ذر غفاری رحم کند، مورد مرحمت خود قرار بدهد که ایشان در این دنیا هم به حالت تنهایی زندگی میکند و به حالت تنهایی میمرد و در روز قیامت هم به تنهایی خود حشر می شود. همین بود که در سال 32 هجری آنها در قریه نزدیک مدینه منوره به نام ربزه در حالت تنهایی وفات کردند تا اینکه یک گروه از صحابه که در بینشان عبدالله بن مسعود هم بود از اونجا تیر شد و جنازه ایشان را خوانده در آنجا ایشان را دفن کردند. این صحابه جلیل قدر از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم این حدیث را روایت کردند و مفهوم این حدیث، مفهوم قطع کردن نماز که نماز توسط این سه چیز قطع می شود، جمهور علما رأیشان این است که مراد از قطع کردن نماز کم شدن ثوابی از اوست. وقتی که این سه چیز از پیش روی نمازگزار تیر میشه، در نمازی از او خللی وارد میشه و ثواب نمازی از او کم میشه و به معنای فاسد کردن نماز نیست. به این معنا نیست که نماز را این چیزها فاسد میکنه، نماز را فاسد نمیکند، لیکن نماز را قطع میکنه، نماز را ثوابی از او را کم میکنند. و جمهور علما رأیشان این است که هیچ چیزی نماز را قطع نمیکند، همچنانه که در حدیثی که ابو داود از ابو سعید خدری رضی الله عنه روایت میکند که لا یقطع الصلاة شیء وادرؤوا ما استطعتم. هیچ چیزی نماز را قطع نمیکند، شما تا که میتوانید مردم را یا هر چیزی که پیش روی شما تیر میشه او را دفع کنید، او را نگذارید که از پیش روی شما تیر شد. اگر بالفرض تیر شد نماز را هیچ چیزی قطع نمیکند و باطل نمیکند. و پس همچنان که ابن عبدالبر رأی جمهور علما را نقل میکند که مراد از باطل کردن نماز در اینجا
فاسد کردن نماز نیست، بلکه مراد از باطل کردن نماز کم شدن ثواب و اجر نماز است که با واسطه تیر شدن این چیزها اجر و ثواب انسان نمازگزار کم می شود و کاشته می شود از اجر و ثواب از او. و این رأی جمهور علماست و عده از علما رأیشان این است که گذشتن خر نماز را فاسد نمی کند، به خاطر که قسمی که قبلا روایت کردم که حدیث امام بخاری در صحیح بخاری است که عبدالله ابن عباس وقتی که در مینا آمدن بالای خری سوار بودن و رسول اکرم صلی الله علیه و سلم استاد بودن نماز میدادن، ایشان همراه خر از بین بعضی صفحات تیر شدن و خر خود را یک طرف استاد کرده در صف استاد شدن و این حدیث گفتن که دلالت به این میکند که خر نماز را فاسد نمیکند و اما خر را تخصیص دادن، اما زن و سگ سیاه گفتن نماز را فاسد میکند. و عده از علما هم زن را بنا به حدیث حضرت عایشه صدیقه رضی الله عنها که هم صحیح است که حضرت عایشه صدیقه رضی الله عنها فرمودند که ما هنگامی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در شب نماز می‌خواندند ما پیش روی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم خواب می‌بودم و وقتی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم سجده می‌کردند مرا اشاره می‌کردم پای خود را جمع می‌کردم تا که ایشان سجده کنند. و ای گفتن این حدیث هم دلالت می‌کند که اگر پیش روی شخص زنی بوده باشد یا زنی تیر شود او نماز از او فاسد نمی‌شود و نماز از او از ثواب از او کاشته نمی‌شود و اشکالی ندارد. فقط می‌ماند موضوع سگ او هم سگ سیاه، تیر شدن سگ سیاه که در بعضی از روایت‌های از حدیث میاد که راوی حدیث که عبدالله بن صامت بود از ابو ذر غفاری رضی الله عنه سوال میکنند که فما بال الاسود من الاحمر من الاصفر من الابيض، یعنی چرا سگ سیاه نماز را فاسد میکند اما سگ سرخ یا سفید یا سگ زرد نمیکند، یعنی علتش چی است؟ ابو ذر غفاری رضی الله عنه فرمودند که ما سوالی که از ما کردیم ای سوال از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم کرده بودم و رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در جواب ما فرمودند که الکلب الاسود شیطان، به خاطر اینکه سگ سیاه شیطان است، به او خاطر تیر شدن سگ سیاه از پیش روی نماز را فاسد میکند. و عده از علما هم گفتند که این حدیث به حدیث ابو سعید خدری منسوخ است و هیچ چیزی نماز را قطع نمیکند، لیکن جمهور علما فرمودند که چون جمع کردن در بین دو حدیث ممکن است لذا ما در بین دو حدیث به این شکل جمع میکنیم که مراد از قطع کردن در این نماز تقلیل ثواب از اوست، کم کردن ثواب از اوست، اما نماز را که فاسد کنه فاسد نمیکنه، گذشتن این چیزا نماز را فاسد نمیکنه، اما اینکه از ثواب نماز میکاهد، ثواب نماز را کم میکند. و همچنین حدیث دیگری امام مسلم و امام احمد و ابن ماجه از حضرت ابو هریره رضی الله عنه روایت میکنند که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند یقطع الصلاة المرأة والحمار والكلب ويقي من ذلك مثل مؤخرة الرحل، که وقتی که از پیش روی نمازگزار زنی تیر میشود یا خری تیر میشود، الاغی تیر میشود یا سگی تیر میشود نماز را قطع میکند، به این معنی که ثواب از او را کم میکند. لیکن از این چیز مانع میشود وقتی که انسان پیش روی خود مانند مؤخرة الرحل، یعنی مانند اندازه چوبی، اندازه که در پشت سر زینی می باشد، یعنی به اندازه نیم متر کم یا بیش، وقتی که پیش روی خود ستره قرار می دهد و این ستره مانع از این میشه که هر چیزی که از پیش روی از او تیر شود به نمازی از او اشکالی وارد نمی کند. در اینجا وقتی این برنامه ما به پایان می رسد و بابی سترة المصلی هم ستره نمازگزار هم در اینجا به خاتمه می رسد و انشاءالله در قسمت آینده با احادیث دیگری از احادیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در باب خشوع و خضوع در نماز با شما هستیم. تا با وقت با شما خداحافظی میکنم. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.